روز چهارشنبه است، ساعت 3 بعد از ظهر وقت واشنگتن دی سی، و پایان بازی است برای سران اسبق جمهوری اسلامی، برای اینکه اسرائیل دیگه افسران خودش رو آتش به اختیار کرده. در مورد اینکه این جنگ چگونه ادامه پیدا خواهد کرد، در مورد اینکه این جنگ تا حالا چه مسیری رو طی کرده و از اینجا چه گزینه هایی وجود خواهد داشت برای آقایون ترامپ و نتانیاهو که بخوان این جنگ رو ادامه بدهند، در این باره صحبت خواهیم کرد. میخوام ابتدا سپاسگزاری کنم از همه دوستانی که لطف میکنن میان در برنامه سابسکرایب کردن، لایک میکنند، حمایتی که شما میکنید من میبینم. بعضی از دوستان میان چندین و چند تا کامنت میذارن در زیر یک ویدیو، از بقیه مردمم میخوان بیان لایک کنن، کامنت بذارن. خیلی سپاسگزارم. این تلاش های شما رو من میبینم، دوستانی که خانواده کپیتال ریپورت هستند واقعا، و کامنت های فوق العاده دقیق، تحلیل های بسیار خوب. حتی اون دوستانی که انتقاد میکنند، یه مدتی هم آزمایشی باز میگذارم کامنت ها رو روی پابلیک که حالا دیگه همه هم بتونن بیان کامنت بگذارن، اون کسایی که دلشون میخواد، تا وقتی که تبلیغات رژیم جمهوری اسلامی رو نکنند. مشخصا حتی اگه انتقادی داشته باشن میذارم کامنتشون بمونه، و این کامنت ها دلیلش این است که به من چیزی یاد میده، واسه اینه که انقدر بهش ارزش میگذارم، ازش پالس مردم رو میگیرم. خیلی از شما با من در ارتباط شدید، بعضیاتون ایمیل میزنید به من، به هم اطلاعات میدید. چه چیزی بهتر از این برای یک خبرنگار، برای کسی که علاقه داره که بدون دقیقاً در کف خیابون چه اتفاقی میفته، چون ما کف خیابون نیستیم. من در کف خیابون واشنگتن دی سی میتونم به شما بگم چه اتفاقی میفته. وقتی میرم میبینم، میبینید دوربینم هم میبرم تا اونجا که بتونم، و کف خیابون سعی کنم به شما نشون بدم، در اینکه خودتون ببینید چه خبره در واشنگتن و خودتون بتونید سرنوشت خودتون رو در ایران رقم بزنید. ویدیوهایی هم که من میگیرم، درسته که الان ترافیک در ایران قطعه، اینترنت بسیار اندک و ضعیفه، ولی من ویدیوام مخاطب و مردم ایران هستن بیشترش. ایرانی های خارج کشور لطف دارند و خیلی هم هستن که واقعا به دنبال اینن که در ایران تغییر رخ بده. این دیگه بر کسی پوشیدن نیست که بیشتر ایرانی هایی که در خارج کشور هستند، اکثریت قریب اتفاقشون اگر نگیم مخالف جمهوری اسلامی باشن، بالای 90% مخالف جمهوری اسلامی، و همه آرزومندن که ایران آزاد بشه، ایران سربلند باشه، ایران بهش افتخار کنیم، یه کشوری باشه برگشته باشه به جامعه جهانی، یه رهبرانی داشته باشه که آدم دیگه سرش نگیره اینجوری پایین و خجالت بکشه در دنیا. بیشترشون چون اومدن در خارج، مخصوصا در غرب، سیستم اینجا رو دیدن، سیستم غرب رو دیدن، خب میدونن تفاوت رو با گوشت و پوستشون حس کردند، و واسه همینه که بهترش رو میخوان. بهتر میخوان برای ایران، برای ایران بهتر میخوان، چون بهترش رو سراغ دارن. و ایرانی ها هم تا اونجایی که من دیدم در عالم، یکی از دلایلی که ایرانی ها موفقن به طور نسبی در جهان، اینه که به راحتی میتونن با جامعه که توش وارد شدن خودشون رو یکی بکنن. هستن کشورهای دیگه که اینجوری نیستن. من بودم، رفتم، مثلا دوستم بچه‌شو میخواست ببره برسونه مدرسه چند سال پیش، اتفاقا در لندن هم بودیم. یک کشوری که حالا نمیگم کی، بچه‌شون آورده بودن مدرسه دبستان و وادار کرده بودن بچه رو که لباس محلی کشور خودشون رو بپوشه در مدرسه. وادار. در بچه هم گریه میکرد و نمیخواست، و میخواست مثل بقیه لباس عادی بپوشه. بچه نمیخواست این اتفاق واسش بیفته. ایرانی ها از این مشکلات من ندیدم داشته باشن هیچ جای دنیا. هم لباسشون رو نخوان عوض کنن، کریسمس مشکل داشته باشن، مثلا بخوان تبریک بگن، مهمونی بخوان برن، میتونن ارتباط برقرار کنن. خیلی کشورهای دیگه هستن که نمیتونن، بیشتر هم مال منطقه خاورمیانه. یعنی نمیتونن که یعنی نمیخوان. اونا هم باور دارن که سیستمشون از یک جهان دیگه اومده، برتر و بهتره از همه ما. ما هم یک مشت گناهکار و گمراهیم هممون، یا هر دوش. اونا اعتقادشون اونه.
ولی ایرانیا من ندیدم از این مشکلات داشته باشن در دنیا. و واسه همین میتونن بیان در دنیا موفق تر بشن، چون میبینن مدل های دیگر رو وقتی میبینن بهتره، میفهمن، سعی میکنن اداپت کنن. واشنگتن اینجا یک شهریه که 150 ساله که از همه جای دنیا و آمریکا اومدن که این شهر رو عوض کنن و این شهر همشون رو عوض کرده غیر از یک نفر و اون اسمش هست دونالد جان ترامپ. فقط این یک نفر بوده در تاریخ آمریکا که واشنگتن نتونسته عوضش کنه، خودش مونده. و الان آقای ترامپ در این وضعیتی که در دنیا به وجود آورده، بعضی از دوستان میان، دیدم یکی از دوستان اومده بود میگفت به حالت انتقادی تشکر کرده واسه ویدیو، ولی میگفت مثلا تو چرا هرچی میشه اسرائیل هم میزنه به اسم ترامپ میذاری، به اسم آمریکا میذاری؟ چون اگه ایشون نبود اسرائیل هم نمیزد از اولش. اسرائیل همیشه این قابلیت ها رو داشت، همیشه هم میخواست بزنه، همیشه. ولی این که درسته میان عملیات اسرائیلی ها اجرا میکنن، دمشون هم گرم، کارشون هم درسته، کنار اون منطقه هم هستن، مدت ها دید داشتن. ولی اسرائیلیا دیدشون حالا یه ایرانه و حزب الله و هوتی ها و مشکلات خودشون. امریکا انقدر تخصصی توی این داستان فرو نرفته چون مشکل بزرگی واسه هیچ وقت نبوده. مشکل هست جمهوری اسلامی، ولی اونجوری مشکل بزرگی تو لیست آمریکا نیست و نبوده هیچ وقت. جمهوری اسلامی یک ببر کاغذی است، امریکایی‌ها اینو میدونن. واشنگتن یک شهریه که شما اگر نشناسیدش نمیتونید در آینده ایران تأثیر گذار باشید. اینو میگم، عرض میکنم که مخاطب ایرانه. من سعی میکنم واشنگتن رو به مخاطب ایرانی نشون بدم، ساختار قدرت رو نشون بدم، بهتون نشون بدم چرا این سناتور با اون سناتور متفاوته و دلیلش چیه. شمایی که فردای ایران میخواید فکر کنید، میخواید بیاید فعال باشید در کارهای سیاسی، در کارهای اجتماعی، اگر واشنگتن رو نشناسید کارتون رو پیش نمیتونید ببرید. اوکی؟ بنابراین این داستان برای مخاطب ایرانی است، برای افرادی هست که توی ایران دارن الان سعی میکنن یک راه حلی پیدا بکنن و منم سعی میکنم تا اونجایی که میتونم کمک کنم در این زمینه که مخاطب ایرانی سواد خودشو بالا ببره در مورد وضعیت سیاسی در شهر واشنگتن دی سی و بتونه در آینده ایران تاثیر مثبتی بگذاره، بتونه آینده ایران رو به صورت مثبت رقم بزنه. این هدفی که من دارم از این ویدیوهایی که میگذارم و دم شما هم گرم که همه بچه‌هایی که میان حمایت میکنن، کامنت میذارن، از بقیه مردم میخوان بیان جوین شند. دم همتون گرم، بسیار عالی است. یک ام، اطلاعاتی در مورد این ناوهای جدیدی که آمریکا داره میفرسته بهتون بدم که بفهمید از اینجای جنگ چه اتفاقی میخواد بیفته. یکی از ناوهای اصلی که آمریکا داره میفرسته تو منطقه، ناو آبی خاکی تریپولی هست. ناو تریپولی یک ناو قدیمی است، یه ناو بسیار بزرگی است که توی آمریکا به خاطر ساختنش انتقادات زیادی از دولت آمریکا شده خیلی وقت پیشا، به خاطر اینکه میگفتن این ناو، این مدل ناو دیگه منسوخ شده. چرا آمریکا میاد یک ناوی میسازه که منسوخ شده؟ چرا انقدر پول خرج کردن و کلی تو کنگره آمریکا ازش انتقاد کردن و الان آقای ترامپ دستور داده که ناو تریپولی بره به سمت ایران. چرا از این ناو انتقاد شده؟ چرا میگن منسوخ شده؟ به خاطر که ناو خیلی بزرگی است و قابلیت اینو داره که تعداد زیادی سرباز، تفنگدار، نیروهای ویژه رو با خودش ببره. چرا میگن منسوخ شده؟ به خاطر اینکه قابلیت های کشورهایی مثلا روسیه و چین برای زدن ناو تریپولی خیلی زیاده و اگه آمریکا مثلا یک وقتی در جنگ با تایوان بخواد، مثلا در چین در دور تایوان بخواد استفاده کنه ازش، یا روسیه مثلا درگیر بخواد بشه، این ناو یکی از ناوهایی که خیلی سریع میتونه مورد هدف قرار بگیره. اما قابلیت های جمهوری اسلامی در این حد و حدود نیست و الان به نظر میاد پنتاگون تصمیم گرفته ناو تریپولی رو بفرسته. بزرگترین نشانه است که امریکایی ها به دنبال اینن که نیروی نظامی بزرگی پیاده کنن در ایران.
بزرگترین نشان است. و USS تریپولی قابلیت اینو داره که حدود 2500 تفنگدار ویژه رو با خودش، با یه سری سیستم های قایقای تندرویی که داخلش داره. این USS تریپولیه که پشت سر من میبینید، دهانش باز میشه، یه سری قایق از توش میان بیرون و خیلی سریع میتونن برسن به خشکی. پاورکرافت داره، یه سری تکنولوژی های دیگه روش داره که میتونن استفاده کنن. یه سری قایقای کوچکتر درونش داره که ازش میان بیرون، مثل کشتی مادر عمل میکنه USS تریپولی، برای یه سری قایق‌های کوچکتر و قایق‌های تندرو که اینا میتونن برن در داخل آبهای ایران یا هر کشوری در نهایت و بهش حمله کنن. این نیروی آبی خاکی فرستادنش، تعداد ناوهای جدیدی که فرستادن تو این چند وقته، وضعیت استقرار نیروهای آمریکایی در خلیج فارس و الان مراحل بعدی که برای این جنگ متصور هستیم، اینا رو میخوام الان راجبش صحبت کنم. تعداد که نیروهای تفنگدار آمریکایی که الان شما در این ناو میبینید، خب این فقط نوک پیکانه، بقیه داستان پشتش قرار داره. این حالا 2500 تا نیروی ویژه میذارن اون تو میفرستن، ولی احتمال بسیار قوی از دیگه در واقع گوناگونی استفاده میکنن. و در نهایت هم اگر قرار باشه امریکایی ها برن به سمت اینکه بخوان از نیروی آبی خاکی استفاده بکنند، میرن به جایی که بخوان از چتربازا هم استفاده کنن، از نیروهای نظامی دیگری مثل رینجرها هم استفاده کنند، احتمالا از نیروی دلتا فورس هم استفاده بکنند و نشانه بسیار واضحی است برای که امریکایی ها میرن به سمت اینکه بخوان نیروی نظامی در داخل خاک ایران پیاده کنند. بزرگترین نشانه همین USS تریپولی است که الان فرستادن به منطقه، ولی 2 هفته طول میکشه تا برسه. حالا از این 2 هفته 2-3 روزش گذشته، 11 روز 11 روز دیگه به حضور شما عرض شود که وقت دارن که بخوان برسن به اونجا، و حالا برسن به اونجا هم احتمالا همون لحظه اول وارد عملیات نمیشن. بازم یکی دیگر از نشانه های اینه برای من که این جنگ قرار طولانی تر از اونی باشه که اول فکر میکردیم. یعنی قرار بود در اون حالت ایدئال قرار بود 1 ماه به پایان برسه، الان تو فاز سومش هستیم. همین الان فاز سوم هم حملات به زیر ساختای منطقه است از دو طرف. یعنی امریکایی ها حمله میکنن الان به زیر ساختای نفتی جمهوری اسلامی، زیر ساختای گازیش، و این جمهوری اسلامی هم تلاش میکنه حمله کنه به زیر ساختای منطقه. اینکه چقدر موفقن خیلی متفاوت بین دوتاشون وجود داره. اونجوری که آمریکایی ها دارن حمله میکنن و با دقت بالا میزنند یه سری از زیر ساختای جمهوری اسلامی رو از بین میبرند، خیلی متفاوته با جمهوری اسلامی که انگار که یکی مگس کش گرفته اینجوری دنبال یه مگس راه افتاده. همه جا دارن سعی میکنن دنبال این داستان باشن. این همون داستان دیگه که گفتم راجع به آقای ترامپ هست، میگم لیزر میندازه رو دیوار، گربه، این گربه میدان مطبوعات دنبالش. واقعا جمهوری اسلامی هم الان مدلش اونجوریه، یعنی به هم ریخته و کاملا مشخصه که از لحاظ مرکزی هیچ رهبری وجود نداره. یه رهبری وجود داشت، 40-50 نفر بودن، رفتن تو اون اتاق همشون آمریکا و اسرائیل زدن. اسرائیل زد، آمریکا هم حمایت کرد، برای اون دوستان که میگن چرا میذاری به حساب آمریکا. و در نهایت هم دیگه رهبری وجود نداره. الان 31 استان وجود داره، هر استانی یه فرمانده سپاه داره و یه سپاه خودشون، و هر کدومشون هر کاری که دلشون بخواد میکنن، از تهران هم دستور نمیگیرن. الان به هم ریختگی در نیروهای جمهوری اسلامی واقعا بسیار زیاده. به هم ریختگیشون به دلیل اینکه قدرت اینو ندارن که با هم دیگه ارتباط داشته باشن، باید موتور سوار بفرستن، پیک بفرستن در نهایت، که اونم طول میکشه در دنیای مدرن. در حالی که شما بخواید، اونم کشوری به بزرگی ایران، چجوری تهران میخواد به بوشهر یا بندر عباس دستور بده الان در این وضعیت که آمریکا و اسرائیل نفهمن و جلوشو نگیرن؟ باید پیک بفرستن، زمان چاپار، زمان هخامنشی.
و چون الان سیستمشون این گونه است، چون الان سیستم جمهوری اسلامی سرش قطع شده، آقای ترامپ هم بارها گفته یه کشوریه که سرش قطع شد، قشنگ سر افعی جدا شد و حالا دومش هی در حال تکون خوردن. این هم یه مدت وقت میبره تا اون اعضای بدن متوجهشن دیگه مغز وجود نداره. قبلش هم نداشت، خیلی مغزی وجود نداشت، ولی حالا همونی که دستور میداد، اونی که دستور میداد قطع شد و الان وقتی که این اعضای بدن هم از کار بیفتند، در نهایت اونجا جایی خواهد بود که آقای ترامپ نیروی نظامیشو پیاده خواهد کرد. وقت داره، الان 2 هفته 3 هفته وقتی سیگنال میده، دلیل اینکه اعلام میکنه بلند میگه ما داریم یو اس اس تریپولی رو میفرستیم تو منطقه، دلیلش چیه؟ چرا باید آمریکا بیاد اینو اعلام کنه، جار بزنه به همه بگه؟ دلیلش اینه که آقا ببین این اینجاست، 2 هفته طول میکشه، ما میخوایم این داستان رو 2 هفته ادامه بدیم. اینا همه سیگنال به اون فرماندهای سپاه برای اینکه روحیه و ارادهشون رو خورد و خاکشیر کنن که دارن میکنن. دارن میگن ما هستیم، میزنیم، ادامه داره، این داستان تموم نمیشه. اگر فکر میکنید فردا میتونید کاری کنید که آمریکا عقب نشینی کنه، نمیکنه. اگر فکر میکنید این حملاتی که دارید انجام میدید توی منطقه باعث میشه دست بالا رو داشته باشید، کور خوندید. جمهوری اسلامی دست بالا رو نداره، حتی در منطقه خودش و حتی در تنگه هرمز. فرستادن یو اس اس تریپولی، برخی ها میگن برای باز کردن تنگه هرمز. یه سری قابلیت ها داره که یو اس اس تریپولی دفاعی بشه، ولی یو اس اس تریپولی ناو تهاجمیه. بنابراین من فکر نمی کنم برای تنگه هرمز فرستاده شده باشه. من فکر میکنم فرستاده بشه برای اینکه جزیره خاک رو تصرف کنن یا یه جای دیگری رو، یک جزیره دیگری رو تصرف کنن. و آقای ترامپ هم در ویدیوهای قبلی گفتم دلیلی نمیبینه الان تنگه هرمز رو باز کنه. تنگه هرمز یک سری فشار وارد میکنه بر کشورهایی که آقای ترامپ باور داره اینها از آمریکا سوء استفاده میکنن. بهشون میگه فری لودرز. فری لودر یعنی ما تو فارسی تو تهران بهش میگفتیم چتر باز، یا میگفتیم چتر، یادتونه میگفتیم یا روی چتر بازه، مثلا یاد یه جا میفته اینا. آقای ترامپ بهش میگه فری لودرز. ژاپن، کره جنوبی، حالا تا حدودی چین، کشورهای اروپایی، ایناست که بهشون فشار میاد. و اگه قرار باشه که آمریکا تنگه هرمز رو باز کنه، امنیت کشتی ایرانی رو در اون منطقه به وجود بیاره، آقای ترامپ باور داره که این کشورها باید پول بدن، باید هزینه کنن، باید بیان به قول خودش blood and treasure، خون و سرمایه بذارن اونجا و در این داستان شرکت کنن. یه بخشی بزرگی از اروپایی‌ها به علاوه حزب دموکرات در آمریکا وایسادن ببینن وضعیت این جنگ چجوری میشه. الان هفته دومشه، روز 16 هستیم. برتری آمریکایی‌ها مشخصه. یه سری از این کشورها بالاخره تکنولوژی خودشون رو دارن میبینن چه خبره، وای میسن تا آمریکا موفق بشه. بعد میان 2 تا هواپیما تو منطقه پرواز میدن و میگن ما هم بودیم و ائتلاف و جامعه بین الملل. نه، کار آمریکا و اسرائیل بود، کارش هیچ کدوم از کشورهای دیگه نبود. و الان هم اگر قرار باشه تنگه هرمز خواد باز بشه، سیاست آقای ترامپ اینه که این کشورها بیان خودشون رو درگیر کنن. اگر درگیر نکنن، قیمت نفت میره بالا، اقتصاد این کشورها بهشون فشار میاد و آقای ترامپ میخواد این فشار بهشون بیاد، تعرفه هاشون هم بیشتر میکنه همینجوری. و این داستان فقط جنگ با جمهوری اسلامی نیست. خیلی برای ترامپ این یک فرصتیه که به همه مشت بزنه، الان به همه دشمنان آمریکا. الان این یک شو بزرگه، این شو آمریکاست، این شو آمریکاست و برای این انجام شده این شو که درس عبرتی باشه برای همه کشورهای دیگه. برای کسایی باشیم که برای کسایی دیگه ای که فکر میکنند میتونند قدرت آمریکا رو به چالش بکشند. الان وضعیت این شو خوب پیش میره برای آمریکا و تمام این کشورها هم دیدن، تمام این کشورها هم متوجه شدند و آروم آروم میان در مدار آمریکا. اینا همیشه کارشون همین بوده،
کشوری مثل فرانسه، حتی بریتانیا، حالا آلمان خیلی ازش توقعی نمیره چون هنوز ارتش آنچنانی نداره، ولی حالا چند سال دیگه اونا هم خواهند داشت. ژاپن ارتش گنده‌ای داره، کره جنوبی همینطور، تهدید بزرگ کره شمالی بالا سرشه. اینا رو گذاشتن چیکار کنند؟ فقط واسه قشنگی تو ویترین گذاشتن یا میخوان بیان استفاده کنن ازش؟ اگر میخوان در نظم آقای ترامپ شریک باشند، این کشورها باید بیان همونی که خدا آقای ترامپ گفته blood and treasure، خون و سرمایه بذارن وسط، واقعی، حرف و ببینیم چه جوریه و حالا وای میسیم 16 روز از جنگ بگذره بعد اگه شما موفق شدید ما هم میایم و چتربازی. این داستانای چتربازی با آقای ترامپ کار نخواهد کرد برای هیچ کشوری. این شوی آمریکاست، شو اسرائیل، مطمئن خواهند شد که این شو موفق خواهد بود، موفق از همه لحاظ. هلند هم پشت آمریکا بوده. هلند جز معدود کشورهایی که جز پشت آمریکاست در اروپا. دلیلش اینه که هلندی ها اولا رابطه خیلی خوبی به صورت تاریخی با آمریکا داشتن. هلندی ها خودشون کلی در آمریکا کلونی داشتن. همین منحتن و هارلم مال هلندیا بود که انگلیس ها بعد ازشون گرفتن و بعدم آمریکا انداختنشون بیرون در کل. و شما تاثیر معماری مثلا هلند رو میبینی اگر توی شمال شرق آمریکا یه خود سفر کنی، اگه فیلادلفیا بری، اگه توی واشنگتن دی سی بیای، محلهای قدیمی رو بری ببینی، شبیه امستردام میمونه بعضیاشون، مخصوصا اونایی که کنار رودخونه. همین نیویورک، خیلی از جایی که توی هارلم هست هنوز شما معماری هلندی رو میبینید. رابطه هلند خیلی خوب بوده. هلندیا خودشون هنوز یک کشوری هن که استعمارگرن، امپریالیستی هن، هنوز یه سری در واقع، حالا به اون مدل قدیمی نه، مدلشون رو آپدیت کردن مثل آمریکایی‌ها، هلندی ها. و در زمینه تکنولوژی هم یکی از احتمالاً پیشرفته ترین کشور اروپا هن در زمینه تکنولوژی های مخصوصا نظامی، دفاعی و تراشه سازی. یعنی یه کمپانی دارن هلندیا که یه دونه است فقط در دنیا، اون فیلیپس قدیمی بود که الان اسمش یه چیز دیگه شده و فقط همون یه کمپانیه در دنیا که سازنده تراشه درست میکنه برای تراشه های بسیار پیچیده که مثلا تو همین آیفون هست یا در یه سری از جت های جنگنده هست. فقط اون یه شرکت در دنیا هلند تولید میکنه. یه سری کشورهای خاص دیگه هستن در اروپا که متحد خوب آمریکا هستند. سوئد الان در چند سال گذشته چرخشی به راست کرده. سوئد جز معدود کشورهایی بود در اروپا که تونست وارد این چرخه باطل گلوبالیسم زیاد نشد، تا اونجایی که به نفعش بود شد، خودش عقب نگه داشت، خیلی به سمت چپ رفت. در دهه 90 یه سری طرح‌هایی اجرا کردن که تقریبا 90% شکست خورد. طرح‌های اجتماعی درست کردن که به هیچ جایشون نرسید، باعث شد اصلا جامعهشون تغییر کنه، بافت جامعه داشت عوض میشد. وایستادن گفتن او اشتباه شد. و جزو اولین کشورهایی بودن که چرخش به راست انجام دادن، چون تو اتحادیه اروپا اونجوری نیستن درگیر، تونستن کشورشون رو عوض کنن، چرخش به راست بکنن. راستگرا بیان، آدمای سیاستمدارای راستگرا رو به جایی که مثل فرانسه و آلمان و هلند و کشورهای دیگه اینا رو بهشون بگن فاشیست، پس با یه سری لیبل های زینوفوبیک و دگر ستیزی سعی کنن با سیاستمداران راستگرایی که خیلیشون به دنبال اینن که کشورشون رو از دست ندن. یارو فقط به دنبال اینه که بتونه اون بافتی که توی کشورش هست و ادامه بده. دهه ها، صده ها برداشتن تو اون کشور، مثلا شراب فروشی زدن، تاکستان زدن، انگور کاشتن. حالا الان ببینن یه سری با برقه میان اونجا تمام اینا رو میخوان وردارن، حالا بگن نه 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 این اشکال داره، این انگور رو چه روز بیشتر بمونه نمیشه. نمیخواد یارو اینو ببینه، نمیخواد ببینه بعد از هزاران سال کشورش تغییر میکنه. سوئد در این زمینه پیشرو بوده و الان چرخش به راستی هم که کرده با دولت ترامپ هم سوه. فنلاند همینطور، نروژ تا حدودی، دانمارک تا حدودی. دانمارک مثلا سر قضیه گرینلند انعطاف نشون داد در یه سری موارد. حالا باید ببینیم چه جوری پیش میره با آقای ترامپ.
در مورد آقای ترامپ هم فقط یه مسئله نیست. اگه با چند تا کار داشته باشه تا تمام چند تا کار رو انجام ندی ازت راضی نیست. 3 تا باشه 2 تاشو انجام بدی یه دونهشو انجام ندی واسه اون یه دونه بهت گیر میده. آقای ترامپ اینجوریه مدلش. و واسه همین خواهیم دید این ناو یو اس اس تریپولی، کشورهایی که اسم بردم، سوئد، نروژ، دانمارک، اینا همه یه سری ناو دارن، ناوهای پیشرفته دارن، قابلیت اینه دارن که جلوی روسیه وایسن، از لحاظ دریایی توانایی های زیادی دارن. الان یک شانس بزرگه برای کشورهای دنیا که میخوان با آمریکا نشون بدن که متحدشان، متحد واقعی، نه یه سری از این فریلودرها، نه کشوری مثل فرانسه یا حتی بریتانیا دیگه. واقعا با این وضعی که وجود داره، بعضی از دوستان از من میخوان راجع به بریتانیا صحبت کنم یا انگلیس. چیزی که مردم در ایران حالا زیاد بهش توجه نمیکنن، بین این دوتا تفاوت هست. بریتانیا با انگلیس متفاوته. بریتانیا یه مجموعه ای از، در واقع یه حالت مثل فدرالی میمونه از کشورهای مختلف که انگلیس یه بخششه. و خود بریتانیایی هم با هم در واقع تو بریتانیا متحد همه جوره نیستن، خودشون هم با هم مشکلات زیاد دارن، جنگای قدیمی داشتن خیلی وقت پیشا که اینا الان داره همه سر باز میکنه به طرز بسیار عجیبی در خود بریتانیا. یه سری از کشورهایی مثل چین، مثل عربستان سعودی و روسیه تا اونجایی که میتونستن بریتانیا رو در طول 30-40 سال اخیر خریدن. تمام صنایعشون رو خریدن، زمیناشون رو همه رو خریدن. زمینای دور کاخهای، تمام کاخهای اون موقع ملکه بریتانیا بود، همه زمیناشو دست چین و دست عربستان سعودی و روسیه و حتی جمهوری اسلامی. همین مقوا خامنه ای کنار سفارت اسرائیل در لندن یه ملک داره، دو تا ملک داره، 56 میلیون پونده. 2 تا ملک مقوا 56 میلیون پوند تو لندن. چرا؟ چون بریتانیا از یک جایی در آواز گذاشت که هر کی میخواد بیاد اینجا بخره. در واقع آتیش زدن به مالشون. اینجوری شد که بریتانیا به زانو در اومد واقعا الان. و نه تنها هیچ نشانی از اون ابرقدرتی که در قرن 19 و 18 داشت یا حتی در قرن 20، اصلا هیچ نشانی از بریتانیای قرن 20 هم دیگه نداره. یعنی اینقدر تغییر کرده در طول 25-6 سال و هیچ حساب خاصی هم نمیشه روش کرد. روی کشوری مثل فرانسه نمیشه حساب خاصی کرد. آلمان رو گفتم هنوز ارتش کاملی ندارن، اونا هم دارن خودشون رو جمع جور میکنن، یه مقدار طول میکشه. همینجا هم کمک کردن فعلا به آمریکا و اونا هم سیاستشون رو دارن تغییر میدن. الان بهترین فرصته اگر واقعا کشورهای دنیا میخوان به آمریکا کمک کنن، اینجا جاشه. و کمک هم نه به این معنی که وایسن عقب، حالا مثلا دست بزنن و کف بزنن و هورا بکشن. نه، باید بیان تو وسط تنگه هرمز قابلیت های خودشون رو نشون بدن. اگه میخوان همچی کاری کنن باید بیان وسط جنگ. اگر نمیتونی بیای وسط جنگ، یعنی کشوری که نتونه واقعا الان در این وضعیت از لحاظ داخلی و خارجی خودش رو کنترل بکنه که بتونه یه جنگ ساده برای امنیت کشور ایرانی که به نفع خودشه نه به نفع آمریکا. آقای ترامپ این اعداد رو توی دوره اول ریاست جمهوریش به همه ما نشون داد. یعنی همه ما واقعا، اگه شما مثلا سال 2016 می اومدی میگفتی ناتو نباشه، اصلا کسی گوش نمیکرد تو این شهر. آقای ترامپ بود که به همه ما نشون داد این کشورها هیچ خرجی نمیکنن، یک ضرب خرج دفاعیشون هم گذاشتن رو دوش آمریکا و ما داریم میدیم. ماها در آمریکا میدیم هفته 40 تا 60 ساعت کار میکنیم، مالیات میدیم، که اونا تو فرانسه هفته 30 ساعت کار کنن یا حتی کمتر 20 ساعت کار کنن، حقوق 40 ساعت تا 60 ساعت رو بگیرند. چرا؟ چون خرج دفاعی ندارن، چون امنیت کشتیرانیشون رو خودشون نمیرن تامین کنن، آمریکا میکنه. و فرستادن ناو، فرستادن این تجهیزات گرونه. اینجوری نیست که از هر کسی بر بیاد. و داستانم فقط ترس نیست، اینا واقعا کفایت ندارن. کشورهای اروپایی مدت طولانیه، شما اگر توی جنگ اوکراین نگاه بکنید الان ببینید یه اوکراین الان واقعا ارتشش میچربه به کل اروپا. الان
همین الان یه اوکراین چربش داره به کل اروپا و بریتانیایی ها 25 ساله اینو از دست دادن. بریتانیا واقعا داره به ورطه فروپاشی نزدیک میشه. فروپاشی به معنی که برگردن به قبل از قرن 12، نقششون بره یهویی 14 قرن عقب‌تر، یهویی اسکاتلند جدا شه، ایرلند جدا شه، ولز جدا شه، برن هر کسی خودشون، مثل زمان بریف هارت. فیلم بریف هارت اگه دیده باشید برگرده به اون زمان واقعا. و انگلیس بشه یک کشور جدا، ولز بشه جدا، اسکاتلند بشه جدا. اسکاتلند مدت هاست که به دنبال نه تنها خود مختاری که بوده که داشتن، بلکه استقلال از بریتانیا است. مدت ها گروه سیاسی قوی هم داره. یه رفراندوم هم برگزار کردن، دفعه آخر 48% رأی آوردن، شکست خوردن. آقای ترامپ هم مادرش اسکاتلندی است، عقبش در واقع. و اتفاقا روی خوشی هم نشون میده. یه زمین گلف هم تو اسکاتلند داره، هر دفعه میره اونجا با یه سری از این جدایی طلبان اسکاتلند یه ناهاری شامی چیزی میخوره تا اونجایی که بتونه. نشون هم میده به این مطبوعات انگلیسی که بفهمن که آمریکا گزینه داره و اینا واقعا دولت کیر استارمر الان توانایی که حتی که خود بریتانیا لندن هم کنترل کنه نداره. بریتانیا کشور خودش رو به مالش آتیش زد، زمیناشو فروخت به چین، زمینشو فروخت به عربستان، تمام صنایعشون رو فروختن، همشونو. الان اگه برید شما تو بریتانیا نگاه کنید، اقتصادشون بود بالای 90%ش اقتصاد سرویس اکانومیه. سرویس اکانومی یعنی چی؟ بارتندر طرف مثلا مغازه داره، رستوران داره، اینجور چیزا. یا تو فایننس هن، سیستم های فایننس هن. بانک دارن، هج فاند دارن، پول کشورهای دیگر رو منیج میکنن. اینه، بیشتر از این نداره. صنایعش شما وقتی نگاه میکنی، غیر از رولز رویس و یه مکلارن، الان کشوری که این همه تو مهندسی قوی بود، بریتانیا. یعنی شما نگاه کن مثلا چرا جگوار رو فروختن به هندیا یه مدت، 1 پوند، 1 پوند فروختنش. باورتون میشه؟ 1 پوند، چون ضرر میداد. سالی 100 خورده میلیون پوند ضرر میداد. 1 پوند فروختنش، اونا هم بعدش فروختنش. شما وقتی به یه جایی میرسی که صنایع اصلی تو مجبور میشی واگذار کنی به خاطر که پول نداری، به خاطر که ضرر میدن، به خاطر که مدیریت نمیتونی بکنی، کفایت نداری. دلیلش اینه مدیریت نداری. مدیراتون مشکل دارن. کیرستارمره که مشکل داره. انگلیس توانایی داره، بریتانیا توانایی داره، کشورهای دیگه مثل فرانسه اونا هم یه سری توانایی دارن که همیشه خودشون سرکوبش میکنن و اجازه بهشون نمیدن. توی فرانسه اجازه نمیدن که اون مدلی که رفتن حتی انتخابات رو بردن راستگراها بذارن راستگراها به قدرت برسن، به خاطر که چپگراها الان از زمان جنگ جهانی دوم تا حالا قبضه کردن فرانسه رو و یک کشوری شده که اصلا قابل شناختن، اونم دیگه قابل شناختن نیست. و مشکل عمده‌ای که اینا دارن، مشکل مهاجرینی که آوردن تو کشوراشونه. در تقصیرش هم تقصیر اون مهاجرین نیست، بیشترش تقصیر سیستم های خود همون کشوران. خودشون فرانسوی ها، منم فامیل دارم تو فرانسه، دهه 70 میلادی رفتن. اصلا بعضی از ساختمون ها اونجا تا همین چند وقت پیش، شما اگر یه سری اسم فرانسوی فامیلت نبود اجازه نمیدادن بیای خونه بخری. خود ساختمون اونجا اومدن، ساختمون ها اونجا واسه خودشون برد زدن و بعد حق اینو دارن که اجازه بدن به کسی خونه بخره یا نخره. یا یه سری محله ها و اینا رو همه رو باکس کردن، گذاشتنشون توی یه سری محله های خاصی. دهه 50 و 60 احتیاج داشتند، فرانسه احتیاج داشت و آلمان به مهندس و دکتر و معلم، چون همه آدماشون رو برده بودن تو جنگ، کشته بودن. با خیلی قولای بسیار بزرگی به اینا قول دادن پاشید بیاید از کشورهای مختلف. و اینا هم آدم حسابیاشون اومدن مهاجرت کردن دهه 50 و 60 و 70 میلادی. یه مش دکتر مهندس رفتن اونجا مهاجرت کردن و هیچ کدوم از این قولا رو عمل نکردن، بهشون حق شهروندی ندادند. به بعضی از این کشورها به نسل دومشون هم حق شهروندی نمیدن. یعنی شما به دنیا اومده باشی هم اونجا، پاسپورت اونجا رو نمیگیری. خب
این چه جوری میتونه هیچ وقت احساس کنه فرانسوی شده؟ معلومه احساس میکنه بهش خیانت شده. معلومه که از رو میاره به افراطگرایی. معلومه که میره سراغ یه سری راههای دیگه. معلومه که یه سری گروه های تروریستی از این وضعیت سوء استفاده میکنن. همه اینا رو من میتونستم به شما 50 سال پیشم بگم اگه بودم، ولی به خاطر بیکفایتی یه سری از این چپگراها و بعضی از این افرادی که توی حزبای چپگرا هستن که واقعا گلوبالیستای جهان، واقعا به نظر میاد اینا رو تو جیبشون دارن، اصلا اونا خط تعیین میکنن، اینا هم دنبالشون میرن. در حد پیاده های شطرنجن این افراد و دنبال روی یه سری از این گلوبالیستا. تیکه پاره کردن گلوبالیستا تمام این کشورها رو، صنایعشون ازشون گرفتن، کاراشون و شغلاشون رو گرفتن، بردن چین، بردن کشورهای دیگه، آوردن مکزیک، خیلیاش آوردن تو آمریکا. آمریکا هم از این وضعیت نفع برده، به شما بگم خیلی نفع برده. شما برید نگاه کنید آمار و ارقامو از زمان جنگ اوکراین به صورت منظم سالی 1 تریلیون دلار سرمایه اروپایی پا شده اومده آمریکا. کیف میکنن تو وال استریت، وضعشون بد نیست. از این همشون فرار میکنن، تمام سرمایه ها در رفتن از این کشورها. کسی پول درست حسابی داشته باشه نمیخواد یه سری از این وضعیت ها رو توی اون کشورها ببینه. از لحاظ بوروکراسی افتضاحن. شما یه مجوز میخوای بگیری یه جایی بسازی، سالها بلکه دهه ها طول میکشه. کی میتونه چیزی بسازه؟ و اینجا هم تو آمریکا هم دوچارشن. این شهرهایی که شما میبینید شهرهای بزرگ آمریکایی هم تمام زیر ساختاشون داره از هم میپاشه. چرا؟ چون یه مجوز ساده شما میخوای بگیری یه راه بزنی بعد از 100 تا جای مختلف بری مجوز بگیری، امضا بگیری، کار بوروکراتیک. نه الان برو. میخواستن یه زمانی به اینجا رسونده بودن که شما اگر میخوای بری مثلا در یکی از یه سری از این ایالت ها هست، میدونم که مثلا تو کالیفرنیا هست، که مثلا شما اگه میخوای بری یه جای کازینو بزنی فرزند، باید بری از قبایل، یه سری قبایلی که حالا اونجا قبل از آمریکا یا بودن اونجا، بری از اونا مجوز بگیری. چرا؟ چون یک زمانی این زمین اونا بوده. خب نتیجهش چی شده؟ آیا واسه اون قبایل خوب شده؟ نه، خود اون قبایل هم تمام زندگیشون رو میان تو کازینوها میبازن. یعنی یکی از مشکلات بسیار بزرگی که اینا فکر میکردن مثلا دارن کمک میکنن، نه، جیب کازینودارا رو پر کردن. این یه چیزی نبود، که یه داستانی که تو چپگراها بسیار ساده است. این که از احساسات مردم سوء استفاده میکنن. یه سری آدمی که درخت بغل میکنن، بله، محیط زیست، کی از محیط زیست بدش بیاد؟ کیه؟ خب بنابراین ولی اینا چجوری پکیجش میکنن؟ پکیجش اینجوریه که میان میگن محیط زیست، شما دوستان محیط زیستید. و بعد به خاطر دوستان محیط زیست یه سری صنایع استراتژیک و یه سری صنایعی که خب بالاخره آلودگی به وجود میاره، اینا رو میگن خب پس اینا رو نباید داشته باشی. اینا رو ور میداریم میبریمش کجا؟ چین. حالا چین متوقف میکنه این کارا رو؟ فکر میکنید تمام صنایع اصلیشون اونجاست الان، رگشون دست چینه. یه چیزی که آقای ترامپ از روز اول رفت دنبالش که بخواد جلوشو بگیره و موفق بوده. و تمام این صحبت ها رو الان که میکنم دوباره برمیگردم به همون جای اولی که گفتم، اینه که الان این داستان یک وضعیتیه که بیشتر برای آقای ترامپ به زانو در آوردن چین واسش مهمه. حتی جنگ با جمهوری اسلامی از این فرصت داره استفاده میکنه برای اینکه نظم جهانی رو تغییر بده. و نظم جهانی، نظم قدیم، ناتو، یه سری کشور چترباز، یه سری کشور فریلودر که میگن این جنگ ما نیست، این جنگ شما نیست، شما متحد آمریکایی، یا هستی یا نیستی. اگر شما جنگ داشتی آمریکا رفته، کشور فرانسه وجود داره چون سربازای آمریکایی رفتن اونجا جنگیدن، پسش گرفتن و الان نصف مملکتشون الان سیویل هیتلری داشتن. و تمام دلیل این که فرانسه وجود داره برای اینکه 2 بار آمریکا از بدبختی کامل نجاتش داده، از اشغال نجاتش داده. و الان جنگ شما نیست، اوکی، این نظم جدیده دیگه، متحد نیستی شما. یه سری از فرهنگ و این دکترین سیاسی ترامپ اینو میگه، دیگه شما متحد آمریکا نیستی همینجوری اتوماتیک وار. چون ما 70 سال پیش معاهده نوشتیم، زیرش امضا کردیم و اون 70 سال پیش منطق جهان 100 تا چرخ خورده، عوض شده دیگه، به نفع ما نیست تو اون معاهده باشیم. و یه سری از این گلوبالیستان اجازه نمیدن که از تو معاهده اومد بیرون. یعنی
به شدت اینا میگم اینا خریدن خیلی از این آدم ها رو، زیر نگینشونن واقعا، هر جوری بخوام بهشون فشار میارن. کیو نمیتونن بهش فشار بیارن؟ دونالد جان ترامپ. فقط هم یه نفره که وایساده تو روشون. عرض کردم 150 ساله این شهر دست یه سری آدمای خاص، همه رو هم تغییر میدن، از همه دنیا میان اینجا رو عوض کنن. من میخندم بعضی وقتا به این کمپین هایی که بعضی از این کشورها سعی میکنن تو واشنگتن دی سی اجرا کنن برای تغییر افکار عمومی. به هیچ جام نمیرسن. چرا؟ چون اصلا این شهر اصلا توی سیاره دیگه است. حتی آمریکا هم نیست. واشنگتن دی سی واقعا آمریکا نیست. اگر شما به این شهر سفر کرده باشید، شبیه هیچ جای دیگه آمریکا نیست، هیچ چیشون. من اینجا دوستام هستن از سراسر آمریکا، میان میگن آمریکایی‌ها کجان؟ میان اینجا تو واشنگتن دی سی، شما نه مثلا هارلی ایتون میبینید نه ماشینای خیلی گنده. اون ظاهری که از آمریکا تو تصورتون هست تو واشنگتن نیست، چون واشنگتن آمریکا نیست. واشنگتنه، یه کشور خودشه اینجا. و میدونید عضو یونیون هم نیست در واقع. تکنیکلی جای دولت فدراله. به صورت تکنیکی اگر بخواید نگاه کنید، واشنگتن رو هواست. دی سی، دیستریکت آف کلمبیا، جز اون 50 تا ستاره ای نیست که روی پرچم آمریکاست در واقع. و الان سیستمایی که این کشورها دارن، من بعضیاشو نگاه میکنم، میخوام بیان تاثیر بذارن روی افکارمون، میخندم میگیره. آقای ترامپ گول این حرفا رو نمیخوره. آقای ترامپ دکترین خودشو داره، ثابت قدمه، 60 ساله داره این حرفا رو میزنه. خیلی از این حرفا تو اون ویدیوهای دیگه هم نشونتون دادم. یه ویدیو ساختم چند وقت پیش از یکم مصاحبهشون، اولین مصاحبه سیاسیشه با شبکه NBC انجام داده، مال سال 1981 اگر اشتباه نکنم یا 80. اونجا هم راجع به جمهوری اسلامی صحبت میکنه. اونجا هم تو اون ویدیو بهتون نشون دادم که آقای ترامپ میگه باید میرفتیم حکومت جمهوری اسلامی رو میزدیم زمین، اینا ببر کاغذی هن، ارتش ندارن، اصلا مسخره است ما اجازه داریم افرادمون رو گروگان بگیرن. اون موقع ثابت قدمه آقای ترامپ گول هیچ کشوری رو نمیخوره. یه سری فیلودر این کشورها امیدوارن، فکر میکنن ترامپ یه فاز نیست. این 40 سال دیگه ادامه خواهد داشت بعد از ترامپ. پرچمی که ایشون برد بالا دیگه نمیاد پایین. انقدر هستن که تو راهش ادامه بدن، انقدر فدایی داره، انقدر آدم هستن که مخلصشن، در بست انگشتشو به یه طرف بگیره یه ارتش میدوه میره اون طرف. و این تموم بشو نیست. ترامپ هم یه فاز نیست. اگر فکر میکنید ترامپ یه فازه میتونید وایسی 4 سال بره نفر بعدی بیاد، اشتباه میکنید. این پرچم ادامه داره، این پرچم رو هوا خواهد بود، این داستان ادامه خواهد داشت. خیلی از این سیاست ها برای 30-40 سال آینده است، هنوز تا 30-40 سال دیگه ادامه خواهد داشت. و تمام این مدت هم آقای ترامپ این حرفا رو میزنه، در حرفاش ثابت قدم بوده، یک ضرب این حرفا رو تکرار کرده، الان هم موقعیت داره اجراش کنه. جمهوری اسلامی تازه آغاز این جنگه برای آقای ترامپ، آغاز یه جنگی علیه تمام کشورهایی که مخالف آمریکان، تمام کشورهایی که سعی میکنند دو دوزه بازی کنن، سعی میکنن از توبره بخورن و آخر. کشورهایی که هم با جمهوری اسلامی خواستن باشن، هم با آمریکا، اونا هم دارن ضرر میکنن تو منطقه. به اونا هم گفتند مدت آمریکایی‌ها اینقدر با جمهوری اسلامی معامله نکنید، اینقدر باز نذارید اینا بیان زمین بخرن، شرکت بزنن. اینا همه کار جاسوسی میکنن، همه آمار همه چیزای شما رو میدن به جمهوری اسلامی، گرا میدن بزنن تو کدوم ساختمون، سعی کنن بزنن کجا. اینا رو از 40 سال پیش میگفتن بهشون، گوش شنوا نبود. الان با این وضعیتی که در تنگه هرمز هست، با حملاتی که جمهوری اسلامی داره میکنه تو منطقه، الان احساس میکنن آمریکایی ها که تمام این حرفایی که زدن به حقیقت پیوسته. یعنی منطق دنیا خودشو نشون داد. اینکه شما سر اینا افعی هن. اینا نمیتونی شما تغییرشون بدی، هیچ کدومشون اینا قابل تغییر نیستن. همه راه های ممکنه امتحان شد، اینا قابل تغییر نیستند. تغییرشون فقط مرگشونه. تغییر جمهوری اسلامی فقط مرگشه. و بالاخره واشنگتن تصمیمشو گرفته، دیگه از این راه نمیاد بیرون. دیگه وقتی بوروکراسی اداری در واشنگتن دی سی
میافته روی راهی دیگه میره، دیگه برگردوندنش اصلا خیلی، یعنی باید یه اتفاق خیلی عظیم دیگه ای بیفته که این بوروکراسی حاضر شه چرخ بزنه فرمون رو دوباره برگرده. مثل ناو هواپیماور میمونه این شهر سیاستش. بوروکراسی واشنگتن دی سی، این یه جمله آمریکایی به من یه دفعه گفت، میگفت بوروکراسی این شهر شبیه ناو هواپیماور میمونه، اگه بره یه جایی تخریب میکنه کامل، ولی اگه قرار باشه برگرده دور زدنش خیلی طول میکشه چون خیلی بزرگه. به این سادگی نمیتونی ناو هواپیماور رو دور بزنی. و الان آقای ترامپ کل این ناو هواپیماور رو گذاشته رو اون سمت، الان همه رفتن اونجا که برن و این داستان یه نظم جدیدی در بیارن از توش، نظم نوین، یک نظم جدیدی. و الان توی آمریکا ایشون این فرصتی که داره یک فرصت بسیار استثنایی است، یک فرصت بسیار استثنایی است. یک تیکه کوتاه هم صحبت بکنم راجع به پیامی که شاهزاده دادن. چهارشنبه سوری هم خب برگزار شد، خیلی هم موفق بود، خیلی هم مردم رفتن بیرون. گفتم قبلا تو واشنگتن هم یه برنامه قرار بود جلوی سفارت ایران انجام بشه، اونم برگزار شد. یه پیام دیگه دادن، گفتن برای روز پنجشنبه آخر سال بر مزار جاوید نامان حاضر شن، برند و گل بذارند و یادشون رو گرامی بدارند. یه بخش خوبی از فرهنگ ایرانی است اینی که میرن و یاد اون افرادی رو که جون خودشون رو گذاشتن برای اینکه ما بتونیم الان برسیم به این مرحله رو فراموش نکنیم، یادشون رو گرامی بداریم. این چیزی بوده که ام، شاهزاده رضا پهلوی گفت در آخرین مصاحبه‌ای هم که انجام داد و پیام جدید شاهزاده است در این زمینه. اگر توانایی داریم، من سعی میکنم حالا برنامه‌ای که برای روز فردا دارم و اختصاص دادم اسم یه سری از این جاویدنامانی که اسمشون خونده نشده رو بگم. اگر اسم جاویدنامی دارید با مدارک میتونید برای من بفرستید. سعی میکنم اسمشون رو بخونم. ما که حالا دسترسی نداریم که بخوام بریم سر مزار این عزیزان، ولی خب از همین دور سعی میکنیم اسمشون رو بخونیم، یادشون رو گرامی بداریم. تو برنامه قبلی یکی از این جاویدنامه‌ها رو عکس مادرش رو بر مزارش نشون دادم. یادشون گرامی، واقعا یادشون گرامی و خونشون بیهوده ریخته نشد. من از این خوشحالم. کسایی که میخوان برن به سوگواری این عزیزان، سوگواری که خب وجود داره، ناراحتی که وجود داره، بسیاری از اینا جوون بودن، گلهای پرپر شدن واقعا در جوانیشون، ولی یک مقدار حداقل نمیخوام بگم خوشحال باشید، ولی دلتون یه مقدار راحت باشه که خونشون بیهوده ریخته نشد. خونشون بیهوده ریخته نشد و آقای ترامپ اون قولی که داد و آمریکا اون قولی که داد و اسرائیل اون قولی که داد و بیبی نتانیاهو اون قولی که داد انجام دادن. اینا هم رفتن شدند سرباز وطن بدون اینکه اسلحه داشته باشن، با دست خالی رفتن جلوی دشخیمان رژیم وایستادن. واقعا اینو همه ما دیدیم، همه ما دیدیم، دنیا دید، یه دنیا دید. این یه مقدار شاید التیامی باشه، یک برای بخشی از اون دردی که اون خانواده هایی که عزیزشون رو از دست دادند، عزیزان جوان. بعضی از اینا چون ویدیوهای خیلی زیادی هنوزم واسه من میفرستن از این جاوید نامان، هنوز بعد از این همه مدت. و اینقدر من این بادی بگا رو دیدم که خانواده ها باز میکنن، اصلا اون صحنه ها میمونه با توی ذهن شما. الان یه التیامی میتونه باشه، اینی که میدونیم الان نزدیک 6 تا 7 هزار نفر از جمهوری اسلامی چیار آمریکا و اسرائیل کشتن، رهبران اصلیشون رو کشتن، همه اینا رو فرستادن اون دنیا. دیگه نظام جمهوری اسلامی نمیتونه روی پاش بیسته، کمرش رو میشکنند، کمر جمهوری اسلامی رو میشکنند. چرا؟ چون این عزیزان رفتن، این جاوید نامان رفتن با دست خالی جنگیدن، به همه دنیا نشون دادن رژیم جمهوری اسلامی چقدر صفاکه، چقدر رژیم آدمکش و کودک کشیه، چه رژیمی که حتی هیچ ارزش و اصولی رو پایبند نیست. حتی اون حرفایی که خودشون میزنن برای اینکه تو قدرت بمونند هر کاری میکنن. هر رژیم دیگری در دنیا بود
وقتی رهبرش رو در ساعت اولیه میکشتند، خیلی هاشون استعفا میدادن اگر یک جو شرف تو وجودشون وجود داشت. وقتی شما به عنوان یک انسان اگر بری سعی کنی بری داخل کندوی زنبور عسل، این زنبورای عسل دیگه که انقدر همه میان شروع میکنن بهت حمله میکنن، شما تا بخوای به ملکه برسی کلی نیش خوردی. زنبور عسل بهت اجازه نمیده همون ثانیه اول حمله کنی، رهبرشون رو بکشی. اینا حتی در حد زنبور عسل هم نیستن، واقعا نیستن، دیدیم نیستن. این دیگه فقط ادعا نیست. ثانیه اول رهبرتون رو کشتن و هیچ کدوم از شما استعفا ندادید. خب خاک بر سر همتون. شما اگر نمیتونید رهبر خودتون رو نجات بدید که ما خیلی خوشحالیم. من بگم چقدر خوشحالم که اینا میبینم، چون من میدونستم شما چقدر ببر کاغذی. خیلی دیگه باورشون نمیشد با یه تلنگر، اولین تلنگر رهبرتون رو کشتن و شما هیچ کدومتون استعفا ندادید. خب شما بی ارزه ها بودید که گذاشتید تو موقعیت. اگه شما یک جو ارزه داشتید، یک جو، اگه یه جو سواد داشتید، یا حداقل یاد میتونستید بگیرید، اگر حتی میتونستید یاد بگیرید، باز میشد گفت ممکنه به یه جایی برسید. ولی برای من واضحه جمهوری اسلامی به خط پایان خودش رسیده. بنجامین نتانیاهو با این فرمانی که داده به ارتش اسرائیل برای اینکه افسران ارتش خودش رو آتش به اختیار بکنه، باعث میشه که ببینید در طول چند روز آینده تعداد افسران ارشد سپاه که یکی یکی به اون دنیا فرستاده میشن افزایش پیدا میکنه. توی دولت آمریکا، توی دولت اسرائیل یه روندی وجود داره از لحاظ بوروکراتیک، برای که بخوان یه افسری یکی رو بکشن یا مثلا فرمانده سپاه بکشن. این روند بوروکراتیک آقای نتانیاهو از بین برد. تا حالا بود، تا حالا یه روند بوروکراسی وجود داشت و اینا مرحله بعدیه که این جنگ شدیدتر میشه. چون جمهوری اسلامی از روز اول جنگ این کار کرد، فرماندهان سپاه آتش به اختیار کرد، گفت برید هر کاری دلتون میخواد بکنید. و الان اسرائیل با این حرکتی که انجام داد به ارتشش گفت اگه موقعیت داری، اگه پنجره ای باز شد که دیدی فرمانده سپاه اون تو اون پنجره است، بزن، از منم اجازه نگیر، برو بزن، بعد بیا بگو زدی. و خواهید دید تأثیری که میگذاره. اسرائیلیا در این زمینه استادند، استاد واقعا در این زمینه که کانتر اینتلیجنس بهش میگن، در زمینه ضد اطلاعاتی و اینکه بتونند از موقعیتاشون برای کشتن یه سری فرماندهان تروریستی استفاده کنن. یه پنجره واسه تو همون پنجره میکنن، یعنی موقعیت نمیدن بهشون. و از اینجا به بعد خواهید دید تعداد افسران سپاه، تعداد این آدم کشایی که حیف اسم افسر که روی اینا بذاری، اینا اگه حداقل یه سواد نظامی داشتن، حالا هر خری هم که بودن، آدم ناراحت نمیشد بهشون بگه و اینا افسرم من دیگه نمیگم از این به بعد. این درجه داران سپاه، اینایی که تو سپاه سردارن، سردارای سپاه، خواهید دید تعداد کشته شده هاشون به شدت افزایش پیدا خواهد کرد با این حرکت آقای بیبی نتانیاهو. و آمریکا هم الان بازی های دیگه ای داره. آقای ترامپ، اسرائیل هدفش جمهوری اسلامیه. برای یه سری از دوستانی که میگن چرا این قضیه الان خیلی از این باز داستان، به خاطری که به نظر میاد تمرکز اسرائیلیا بیشتر رو جمهوری اسلامی. خب اسرائیل یه قدرت ابرقدرت جهانی نیست، نگرانی های آمریکا رو نداره و بازی ها و تئاترای دیگه که آمریکا توش وارد میشه اسرائیل وارد نمیشه. واسه همین اونا فقط تمرکزشون اینه که تا وقت دارن و الان میشه و آمریکا هم پشتشون و تمام ستاره ها به نظر میاد توی خط شدن برای اسرائیل استفاده کنن. واسه همینم من این حرکت بیبی نتانیاهو رو در برداشتن این سد بوروکراتیک در این جهت ارزیابی میکنم که ایشون این کارو کرده، چون میدونه الان هم یه موقعیته، باید بزنه، هر کاری میتونه همین الان بکنه. آمریکا از فرصت جمهوری اسلامی، از فرصت این جنگ استفاده میکنه برای اینکه تو تئاترای دیگه ای هم که بازی میکنه از اونجا هم بتونه بهره ببره ازش. در اروپا هم بتونه ازش بهره ببره، در مقابل چین هم بتونه بهره ببره، در مقابل روسیه بتونه بهره ببره. آمریکا مدلش اینه، یه ابرقدرت، سیستم و فازش با اسرائیل متفاوته. اسرائیل قدرت منطقه‌ایه و نگرانیش فقط جمهوری اسلامی در اون منطقه. الان اگه جمهوری اسلامی وجود نداشته باشه 90% مشکلات خارجی اسرائیل از بین رفته. ولی اونقدر خطر گنده ای نیست برای آمریکا.
جمهوری اسلامی در این حال. خب سپاسگزارم از اون 2577 نفری که در این لایف هستن، دارن نگاه میکنند. یه لایو تحلیلی عمیق باتون رفتم، راجع به واشنگتن حرف زدیم، راجع به فازهای بعدی جنگ صحبت کردیم، راجع به فرستادن ناو یو اس اس تریپولی صحبت کردیم، راجع به این صحبت کردیم که آقای ترامپ گوله یه سری از این گلوبالیستا رو نمیخوره، رویشون نمیشه تحصیل گذاشت. راجع به ثابت قدمیش حرف زدیم، از دهه 80 میلادی. این حرفایی که الان داره اجرا میکنه رو از اون موقع زد، از حمله کردن به جمهوری اسلامی تا رفتن توی شکم ناتو، تا رفتن توی شکم چین، تا تغییر نظم جهانی. همه اینا رو راجعش حرف زدیم، گفتیم قولایی که ترامپ داده ایناست، انجام میده، به قولاش وفا میکنه. راجع به پیام شاهزاده صحبت کردیم روز پنجشنبه که میخواد برید روی مزار جاوید نامان یا نامشون رو گرامی بدارید. گفتم روز پنجشنبه یه بخشی از این برنامه رو اختصاص خواهم داد به اسم جاوید نامان. دلم میخواد الان بدونم که از کدوم شهر هستید، یه خورده باهاتون صحبت کنم. 56 دقیقه صحبت کردیم و سیاتل چراغ اول رو روشن کرد. هلند، پیزا، بابل، همبورگ، لورن سوئیس. من خود نور اینو کم کنم که بتونم ببینم چی می نویسید حداقل. ساو پائولو برزیل، اوکی. ایرلند، انگلستان، لندن، سوئد، لیدز، دورتموند، لوگانو سوئیس، زوریخ فلوریدا، بیلافلد پاکستان، مونتریال، کراکوف ایرلند، العین مریلند، کبک، کوپنهاگ، ملبورن، لس آنجلس، مالاگا، دبی، دانمارک، تهران، نیوزیلند، برلین، استراسبورگ، اسپانیا، روم، اتریش، مسکو، فیلیپین. شهرتون رو بنویسید نه کشورتون رو. علی گودرز، شوخی نکن، از علی گودرز تونستید راست شید. ونکوور، فرانسه. بچه دمتون گرم، یه لایو خیلی عالیه دیگه. یه سری از تحلیلایی که ته دلم مونده بود میخواستم بهتون بگم، راجبش حرف زدیم. امیدوارم این لایو تاثیر بذاره در اینکه دیدتون واس شه، همونجوری که گفتم، رو واشنگتن. این شهریه که چه ما بخوایم چه نخوایم دنیا دستشه. در 4 تا خیابون در این شهر تصمیم گیری هایی که میشه برای کل دنیا تاثیر میذاره. همیشه 150 ساله که این شهر دنیا رو دستشه و حالا چی میگم، چه دلمون چه بخواد چه نخواد اینه. امیدوارم واشنگتن رو بهتر بتونم نشون بدم، سیاست هایی که اینجا هست رو بهتر بتونم براتون تحلیل بکنم. بازم سپاسگزارم از کامنت هایی که میذارید، بازم سپاسگزارم از این دوستان عزیزی که میان کامنت میذارن و تشویق میکنن بقیه افراد رو که بیان لایک کنن، کامنت بذارن، عضوشن. از ممبرهای عزیز متشکرم. تعداد ممبرهای شبکه در حال افزایش است، نشون دهنده اعتماد شما به من هست، نشون دهنده موفقیت برنامه است. بازم پیشنهاد میکنم به دوستانی که دنبال این هستن که بخوان به کپیتال ریپورت جوین بشن، میتونید برید توی صفحه اصلی کپیتال ریپورت در یوتیوب و یک دکمه ای داره کنار همون عکس من، همون پایین اولین چیزی که میبینید زده جوین، و اون جوین رو که بزنید بهتون گزینه میده برای اینکه بخواید ممبر بشید، یعنی ماهیانه پرداختی داشته باشید برای اینکه از کپیتال ریپورت حمایت کنید. و تعداد ممبرها در حال افزایش هست. یه سری پرک وجود داره، حتما افزایشش میدم. ویدیوهای مخصوص ممبرها داریم، سوالهای ممبرها رو من میخونم در لایف های مختلف. و حالا هر چقدر تعدادتون هم بیشتر شه، حتما برنامه‌های بیشتری برای ممبرهای کپیتال ریپورت من خواهم گذاشت. بازم سپاسگزارم که تا این لحظه با من بودی. دم همتون گرم و تا لایو دیگر بدرود.